به نام خدا، اصغرزاده هستم با یک فیلم آموزشی جذاب و پر از نکات طلایی در خدمت شما عزیزان دل خودم هستم. انشالله که همیشه تنتون سالم و دلتون شاد باشه. بریم روی اونس جهانی طلا در تایم فریم 5 دقیقه و با استراتژی پیشرفته کندل به کندل ببینید در روزی که تمام بانک های آمریکا تعطیل بودن طلای ریزش تقریبا $70 رو تجربه کرد و بریم ببینیم با این استراتژی ناب به ما آیا میتونستیم در روز دوشنبه پوزیشن خوبی رو در جای مناسب بگیریم یا نه. کسانی که استراتژی دارن اصلا نگران نباید باشن، نهایتش استابلاستون خورده میشه. اما همیشه من سر کلاس به دانشجوهای خودم و به شما عزیزان خودم میگم به هیچ عنوان بدون استراتژی و تا زمانی که ستاپ معاملاتی شما عزیزان تشکیل نشده وارد هیچ گونه پوزیشنی نشید. بریم روی چارت طلا و طبق روال عادی خودمون و طبق روال همیشگی خودمون همونطور که مشاهده میکنید به صورت کندل به کندل میریم و ببینیم کجا میتونیم اینجا سل طلا رو در روز دوشنبه بگیریم. خب همونطور که مشاهده میکنید از زمان بازگشایی طلا خب مارکت شروع میکنه به ریزش کردن، با یک گپی کوچولویی باز میشه و به صورت کندل به کندل میره بالا و میاد پایین. فرض بگیریم ما اینجا یک سقف و کفی رو داشته باشیم چون حالا تشکیل شده و این ساعت رو من بارها خدمت شما عزیزان اشاره کردم. ساعت معامله نیست، به هیچ عنوان در این تایما خواهشاً پوزیشنی باز نکنید به علت اسپریدهای بسیار زیاد و به خاطری که و بازار و مارکت جون خاصی نداره. خب در اینجا همونطور که مشاهده میکنید ما یک BOS داریم، روند ما کاملا نزولیه و BOS با بدنه شکسته شده و این نکته بسیار مهمیه و همونطور که مشاهده میکنید بعد از این BOS ما حرکت های کندلی رو در خود مارکت داریم و اینجا یک اصلاحی رو انجام میده و همونطور که مشاهده میکنید به صورت کندل به کندل من این ابزار انتخاب کنم، یک مقدارم زوم کنم که شما عزیزان بهتر ببینید. همونطور که مشاهده میکنید اینجا به صورت کندل به کندل میریم و اینجا این دوتا این کندل که این ساید بار این کندله اینجا های رفته بالا قرار گرفته، دوباره این کندل سبز این ساید بار این کندله. ما به این ساید بارا اصلا جز تایلامون نمیاریم، جز از قوانین ما هستش و باز دوباره مجددا لوی این کندل پایین تر از این کندل قرار میگیره. پس این دوتا کندل این ساید بار این کندل من شد و ما اصلا به این کندل دوتا کندل کاری نداریم و کندل بعدی میاد پایین و یک کندل اوتساید بار و مجددا میاد پایین قرار میگیره. چون کف پایین تر از کف قبلی قرار گرفت ما این ناحیه رو به عنوان ناحیه ایندیوسمنت خودمون در نظر میگیریم و منتظر میمونیم که ایندیوسمنت ما بیاد تاچ بشه و چون این لگ کفش پایین تر از کف قبلی اومد این ایندیوسمنت برای ما تایید میشه. زمانی که اینا همه جزء حرکت‌های کندلی مارکت حساب میشه، اینا هیچ کدوم دوستان BOS نیست. بعضی از عزیزان اینها رو به عنوان BOS در نظر میگیرن. اینها شکست‌های کندلیه. ما در مارکت از حرکت‌های کندلی میرسیم به حرکت‌های ساختاری مارکت. من این نکته رو بارها در همه ویدیوهام تکرار میکنم. همونطور که مشاهده میکنید ایندیوسمنت من اینجا قرار داره. وقتی که باز دوباره کندل ها برمیگردن و هیچ ایندیوسمنت اینجا تاچ نمیشه و مجددا همونطور که مشاهده میکنید دوباره میاد اینجا قرار میگیره و دوباره کف میاد پایینتر از کف قبلی قرار میگیره. اینجا من یک دونه اگه مشاهده کنید خیلی بچه‌ها حواستون باشه. الان من اینجا یک مقدار زوم کنم متوجه میشید ایندیوسمنت من همون ناحیه‌ای که ما هایلوی ما رو تشکیل میده و بسیار بسیار برای ما مهمه. همونطور که اینجا مشاهده میکنید این دوتا کندل این ساید بار این حساب میشن، اما این کندل اومده بالاتر از این های این کندل قرار گرفته و اینجا این کندل مجدداً لوش پایینتر از این لو قرمزه و این کندل سبزه برای من یک کندل اوتساید باره که میاد اینجا قرار میگیره و مجددا میاد پایین. پس بنابراین ایندیوسمنت من آپدیت میشه، از اینجا باید بیارمش اینجا تغییر بدم و این میشه ایندیوسمنت جدید من.
باز دوباره مجددا خدمتتون عرض میکنم، ما از حرکت‌های کندلی که میرسیم به حرکت ساختاری مارکت، بنابراین اینا هیچ کدوم BOS حساب نمیشه. حواستون باشه. با من همراه باشین که میخوایم کم کم به یک نکته بسیار جذاب و اون قسمتی که ما در روز دوشنبه و دانشجوهای من در این ناحیه سلر بودن و سودهای بسیار جذابی رو در روز دوشنبه گرفتن. بریم ببینیم که این ناحیه چجوری به دست میاد. خب پس تا اینجا ما اصلا به هیچ عنوان هیچ ستاپ معاملاتی ما شکل نگرفته و تمام این حرکت هایی که طلا شروع کرده در این تایم فریم و در همون روز به ریختن، ما فقط صبر کردیم تا ببینیم چه پوزیشنی و چه سقف و کفی رو برای ما تشکیل میده. خب همونطور که مشاهده میکنید دقیقاً این ناحیه کف منه. من اینجا دیگه اینا رو پاک کنم که خیلی چارت شلوغ نشه. همونطور که مشاهده میکنید از اینجا قیمت شروع میکنه به چرخیدن. این که ایندیوسمنت منه و ایندیوسمنت اینو نقدینگی دوستان، اینم که کف منه. پس بنابراین تا کف من با کندل شکسته نشه یا سقف من با کندل شکسته نشه، من فعلا در حال حاضر هیچ هایلوی در مارکت هم نخواهم داشت. منتظر مونم تا ایندیوسمنت من تاچ بشه. خوب توجه کنید، نکته که میخوام خدمتتون عرض کنم دقیقاً اینجاست. خب بعد از چند دقیقه اینجا همونطور که مشاهده میکنید با سایه کندل ایندیوسمنت من چی میشه؟ تاچ میشه. به محضی که ایندیوسمنت میاد تاچ میشه، لوی من چی میشه؟ کانفرم میشه. پایین ترین قیمت از این قسمت ایندیوسمنت تا جایی که کندل اولین تاچش رو انجام میده، پایین ترین قیمت من میشه لوی من. ما بارها خدمتتون عرض کردیم در خلاف روند سعی کنید ترید انجام ندید مگر اینکه چراغ سبزهای بسیار بسیار معتبری داشته باشید. خب روند من نزولیه، من روندم رو پیدا کردم. این یک کفیه که من دارمش. همونطور که مشاهده میکنید اینجا چون کف منه، من نباید در ناحیه پی آی بایر باشم. چرا؟ چون خلاف روند منه. درسته پی آی یک ناحیه اوردر بلاکه. من این ناحیه رو به عنوان ناحیه پی آی در نظر میگیرم. اینجا پی آی خودم مینویسم برای شما عزیزان. و در اینجا چون ایندیوسمنت من با شادو میاد تاچ میشه، خوب نکته رو توجه کنید، چون ایندیوسمنت میاد با شادو و با سایه کندل میاد تاچ میشه، اگر با بدنه بشکنه این پی آی یک مقدار اعتبار میگیره. اما حواستون باشه ضمنی که هم خلاف رونده، هم این که ایندیوسمنت داره با سایه تاچ میشه. این نکته رو خوب توجه کنید. چون ایندیوسمنت داره با سایه تاچ میشه، پس این پی آی خیلی اعتبار نداره. هرچند که میاد داخل این پی آی و عملم میکنه میره بالا، ولی ما باید دیدگاهمون سلری باشه. پس این پی آی به احتمال زیاد، نمیگم 100%، چون تمام دنیا دارن روی اونس جهانی ترید میکنن و مارکت همیشه از یک الگوی خاص تبعیت نمیکنه عزیزان. اینجا توجه داشته باشید، اینجا میاد و با بدنه چی میشه؟ اینجا میشکنه. دقیقاً با بدنه اینجا میشکنه و یک دونه BOS دیگه به من چیه؟ اینجا میده. به محض اینکه BOS اتفاق میفته، یک دونه های برای من اینجا کانفرم میشه یا تایید میشه. همونطور که مشاهده میکنید من باید سریع بیام اینجا و ناحیه پی آی خودم رو چیکار کنم؟ رسم بکنم. این ناحیه پی آی من میشه همین کندل سبزی که اینجا قرار گرفته، بالاترین قیمت. حالا من احتمالا باید اینو مقداری من اینجا بذارم، اینم بیاد اینجا قرار بگیره. این میشه ناحیه پی آی من. همونطور که مشاهده میکنید قبل از اینکه بیاد ناحیه پی آی منو بزنه، دوباره طبق حرکت کندلی که من دارم کف پایینتر از کف قبلی قرار گرفته. پس اینجا میشه دقیقاً یک ایندیوسمنت و اینجا میشه یک لوی دیگه. من این ستاپو بارها در فیلم تو همین یوتیوب تقدیم شما عزیزان کردم. به محض اینکه حالا هم به صورت صعودی بوده هم به صورت نزولی، حالا این دفعه هم که به طورمون نزولی خورده، قبل از اینکه به ناحیه پی آی برگرده یک دونه لو واسه من اینجا کانفرم کرده. روند من نزولیه. من بارها به دانشجوهای خودم همیشه گفتم برای ورود به معاملاتشون باید
3 دلیل و 3 تا چراغ سبز باید رو کاغذ بنویسن. اگر کسی از شما پرسید اینجا چرا بای زدی، اینجا چرا سل زدی، باید برای خودتون دلیل داشته باشید. دلیل اول، روند من نزولیه. 2، ایندیوسمنت من با شادو تاچ شده، یعنی این ضعف در تقاضا، ضعف در برگشت. ببینید اگر میخواد این قدرت ریزش تایید بشه باید وایستم ضعف در برگشت رو هم ببینم، ضعف در تقاضا رو هم ببینم. یکی از علائم تشخیص ضعف در تقاضا در یک روند نزولی تاچ شدن ایندیوسمنت با سایه است. این نکته رو همینجا با همین ادبیاتی که بهتون گفتم یادداشت بفرمایید. پس این دلیل دوم. دلیل سوم، وای میسم بیاد تو ناحیه پی آی من قرار بگیره. این ناحیه پی آی منه، جایی که من انتظار دارم بیاد بریزه. و دقیقاً همونطور که مشاهده میکنید دوستانی که تازه به کانال ما اضافه شدن حتما برن فیلم ها رو از پلیلیست مشاهده کنن و با این اصطلاحاتی که من دارم به کار میبرم کاملا آشنا بشن و برایشون این فیلم ها سخت نیاد. پی آی عزیزان همون ناحیه اوردر بلاک منه. پی آی همون سقف و کف های تایید شده منه که این سقف و کف ها با برخورد و تاچ کردن ایندیوسمنت به دست میاد. یکی از همون نواحی که من انتظار دارم ازش پوزیشن سل بگیرم و باید دیدگاه من به مارکت سلر باشه و مخصوصا وقتی که اینجا میاد ایندیوسمنت من با سایه تاچ میشه و میاد توی ناحیه پی آی من. زمانی که داره میاد توی ناحیه پی آی من به هیچ عنوان عجله نکنید. قرار نیست به محضی که اومد توی ناحیه پی آی ما سلر بشیم. اینجوری استاپ های ما زیاد خورده میشه. وای میسیم ببینید چه الگوی برگشتی برای ما به وجود میاره. همیشه گفتم خدمتون ناحیه پی آی باید در تایم بالای شما باشه. اگه تایم شما مثل تایم من 51 دقیقه است باید پی آی شما در تایم 5 دقیقه باشه و ناحیه ورود شما، تاییدیه ورود شما در تایم 1 دقیقه باشه. من به عنوان مثال اینجا میام، اینجا رو ریپلای میزنم و برم ببینم در تایم 1 دقیقه من چه تاییدیه ورود داره. دلیل سوم که گفتم خدمتتون، حالا سوم یا چهارم یادم نیست، میاد استاپ های پشت این قسمت رو که بهش میگن لیکویدیتی اکسترنال، یعنی نقدینگی های خارجی. ما 2 نوع بچه‌ها نقدینگی داریم، نقدینگی های داخلی بهش میگن اینترنال که به نک های لو اتفاق میفته، نایای که توش های لو داریم بهش میگن نواحی خارجی، یعنی نقدینگی اکسترنال که خیلی این اصطلاحات خیلی مهم نیست، فقط میگم که کم کم گوش شما عزیزان آشنا بشه. وقتی میاد استابلاسای این پشت های من رو جمع میکنه و رید میکنه، یعنی دقیقاً دوباره اینجا ما بهش نمیگیم BOS یا چاک یا چنج آف کاراکتر اتفاق افتاده، میگیم چه اتفاق افتاده؟ میگیم BOS اینجا رید شده، یعنی دقیقاً یک BOS فیکه. یعنی پس این BOS باید با بدنه کندل باشه. مثل اینجا اگه با شادو باشه من حق ندارم اینو BOS بدونم، باید لو رو بردارم منتقل کنم به کف سایه. مثل اینجا الان من از اینجا های رو برداشتم و دقیقاً گذاشتم اینجا. سریع باید چه اتفاقی بیفته در ناحیه من؟ سریع باید ناحیه پی آی من اینجا آپدیت بشه، بیاد اینجا قرار بگیره. ضمن که من در این ناحیه پی آی خیلی خوبی هم قرار دارم و اینجا رید شده، یعنی اومده تمام استابلاس‌های پشت این ناحیه رو جمع کرده و یک BOS فیک به وجود آورده. پس من این ناحیه رو به عنوان BOS در نظر نمیگیرم، فقط کف و سقف رو از اینجا منتقل میکنم به اینجا و به کف هم به هیچ عنوان دست نمیزنم. میرم تو تایم 1 دقیقه. دلیل بعدی، تمام استابلاس‌های من جمع شده. دلیل بعدی ببینید تعدادش رفت بالای 4-5 تا. دلیل بعدی واسه گرفتن سل، من در یک ناحیه پی آی قرار دارم، میاد در ناحیه 1 دقیقه یک ایندیوسمنت من اینجا میاد با بدنه تاچ میشه. این ایندیوسمنت 1 دقیقه منه. هر وقت اومدید تو تایم 1 دقیقه فقط همین لگو برای خودتون تحلیل کنید. اینم ایندیوسمنت، آخرین ایندیوسمنت منه و یک دونه های در 1 دقیقه داره برای من میسازه. بعضی وقتا مارکت دیگه، من همیشه خدمتتون عرض کردم، بعضی وقتا ایدئال ترین حالت ممکن اینه برگرده تو ناحیه پی آی مجدد و بعد بریزه. خیلی وقتا این اتفاق نمیفته. وقتی که یک الگوی برگشتی بسیار قوی برای شما به وجود میاد، همینجا سلتون رو باز کنید، استاپتون هم بزنید این بالا.
اگه قرار باشه برگرده استاپ شما رو بزنه، اینجا بدونید استاپ تمام افراد حرفه‌ای در مارکت داره خورده میشه. ضمن که این شادو و این پین بار اومده تمام استاپ های پشت نایه رو جمع کرده، پس به احتمال قوی امکان داره استاپ لاس های ما نخوره، اما هیچی مشخص نیست. این استاپ هانت، این که اومد استاپ لاس های پشت نایه رو جمع کرد، یک دلگرمی برای ورود به معامله ما. اینها باعث میشه شما حداقل 3 الی 4 تا چراغ سبز برای ورود به معامله خودت داشته باشی. پس دوباره تکرار میکنم، در راستای روند دارم ترید میکنم. روند من نزولیه. ایندیوسمنت من با شادو شکسته شده، یعنی ضعف در برگشت، ضعف در تقاضا، همون چیزیه که من دنبالشم، چون من اینجا میخوام سلر باشم. ببینید من میخوام اینجا چیکار کنم؟ سلر باشم. میاد در نایه پی آی من، بعد اینجا میاد تمام استابلاس های منو چیکار میکنه؟ جمع میکنه. یک خوبی که این استراتژی پیشرفته کندل به کندل عزیزان داره، شما از مارکت چند قدم جلوترید. قبل از اینکه این کندل ها به این ناحیه برسن، من قبلش این ناحیه پی آی رو از اینجا داشتم. ببینید قبلش داشتم و این ناحیه واسه من قبلا مشخص شده بود. خودمون با همین استراتژی به صورت کندل به کندل مشخص کرده بودیم و انتظار داشتیم به احتمال زیاد زمانی که قیمت به این ناحیه میرسه از خودش واکنش نشون بده. پس ببینید چقدر این استراتژی میتونه دقیق باشه، ناب باشه و شما رو از مارکت جلوتر بندازه و قبل از اینکه کندل ها به این ناحیه برسن شما این ناحیه رو واسه خودت در مارکت مشخص کرده باشی. خب اینو چه استراتژی میاد به شما میده؟ همین استراتژی پیشرفته کندل به کندل که تمام ویدیوهاش داخل همین کانال براتون گذاشتم و حتما برین مشاهده بفرمایید و بعدش هم میاد و با این قدرت میریزه. تیپی شما رو خیلی قشنگ داره میده. دوباره میریم جلوتر، چه اتفاقی میفته؟ دوباره کف منو میاد اینجا میشکنه، تیپی ما رو داد. من همیشه بچه ها گفتم سعی کنید با تیپی 2 از معامله خودتون خارج بشین. بهترین تیپی 2. اینجا نایه بریک بلاک منه. اینجا نگاه کنید بچه ها، این نایه بریک بلاک منه، یعنی شکستن ارده بلاک. قبلا تا اینجا پی آی بوده، نقشش عوض میشه بریک بلاک. طبق قراردادی که خودمون داریم نوای بریک بلاک رو ما سعی میکنیم با چی نشون بدیم؟ با 2 تا بی و با رنگ آبی. دوباره برمیگرده تو نایه بریک بلاک من، ببینید، و بعد از همینجا دوباره شروع میکنه به ریزش کردن. یک سل، اینم 2 تا سل و بعدش هم ببینید چه ریزشی میکنه. ببینید چه ریزشی کرد طلا، همینجور ریخت. ببینید شما برای رسیدن به نواحی و تشخیص نواحی در مارکت که یکی از آرزوی هر تریدریه، اون هم به صورت کندل به کندل در هر تایم فریمی که دوست داری، تو هر تایم فریمی که میخوای کار کنی، این استراتژی جواب میده برات. انشالله که همیشه پرسود باشید. عضو کانال تلگرام بنده بشید. کانال تلگرام بنده رو اونجوری براتون میارم، حتما عضو بشید. اگه خواستین در دوره ها شرکت کنین حتما به ادمین جواب بدید، پیام بدید و پاسخگوی شما عزیزان هستم. انشالله همیشه سلامت باشید. بدرود، خدا نگهدار شما.